کسایی که بیت کوین دارین، ایتریوم دارین، ارزهای دیجیتال، هر چیزی که دارین، پولای شما صفر خواهد شد اگر این حرفای ما را دقیق گوش نکنین. هیچ کس نمیخواد که شما این حرفا را بدونین. اگر این ویدیو را ببینید تا آخر شما مطمئن میشین و شما مکمل میفهمین که چی باید انجام بدین در این بازار نزولی. بازار را میبینین یک رنگ شارپی پایین آمده راسته. بیت کوین از قیمت 1,27,000 دلار آمریکایی رسیده به 81,000 دلار آمریکایی. 35% اصلاح کرده و یک کندل سبز ما نمیبینیم. چی پیامدهای خود داشت؟ چگونه ما باید سرمایه گذاری بکنیم در فعلا؟ آیا ما خوب است پولای خود از داخل مارکت بکشیم یا اینکه زیادتر بریم بخریم؟ و کسایی که هولد کردن چی باید انجام بدن؟ ایتریوم چی خواهد شد؟ بیت کوین چی خواهد شد؟ و تمام از اینا را در دل بازار نزولی میریم تحلیل میکنیم و جایی را براتون میگم که خودم خواهان از هستم که برم خرید بزنم این ارزها را و اینکه نگاهش بکنیم، ببینیم که تمام اسطای خود، تمام بیت کوین و ایتریوم خود سودا بکنم و منتظر از این باشیم قیمت‌های خیلی پایین‌تر ببینیم بریم و تحلیلش داشته باشیم. اولتر از همه بازار به می شکل بالا رفته بود، به می شکل که فعلا 35% پایین میه، به اون شکل 35 40% 60% 70% بالا رفته بود، به اون شکل که اینجا پایین اومد، به اون شکل اینجا بالا رفته بود 60 70%، فعلا 35% 40% اصلاح کرده راسته. من یک سوال از شما دارم، لطفا این صادقانه در کامنت ها برای من جواب بدین لطفا. زمانی که بیت کوین 1,20,000 1,27,000 25,000 بود، پیش شما یک حس بیدار نشده بود که چی خوب میشد بیت کوین دوباره 100,000 دلار آمریکایی شود که من یک قسمتی از بیت کوین بخرم، 200-300 دلار را بیت کوین بخرم؟ آیا واقعا همین حس داشتین یا نداشتین؟ این سوال از خود پرسان کردین یا نکردین؟ یا هم که در نظرتون بوده باشه که اگر بیت کوین 80,000 شد من میرم یک قسمت از بیت کوین میخرم، اگر بیت کوین زیر 1,00,000 آمد حتما میرم بیت کوین میخرم؟ اگر این سوال از پیش خود کرده باشین یا این خیال پیش خود داشته بودین که اگر قیمت پس دوباره به من میرم میخرم، پس فعلا همون موقعی است که شما برین و ایرا بخرین. اگر ای که شما نمیخرین به این مناسبت که با اون درونه که واقعا شما را میخواست که پولدار بسازه عمل نمیکنین. چرا؟ هیچ تریدر در بازار سعودی که در پیک رسیده خرید نمیزنه به امید که دیگه هم پیک تر شوه، ولی تریدرها منتظر می باشند در دل بازار نزولی میخرن و در دل بازار سعودی میفروشن. این کار است که همه تریدرها انجام میده، البته تریدرهایی که موفق هستند. حالا شاید در قسمت از پول خود در پایین در بین اینجا خریده باشن مشکل نداره، ولی قسمت کلی مکمل پول خود از زیادتر خود زمانی که بازار نزولی هسته میره میخره. حالا چرا من برای شما اینو میگم؟ همه ما شما میفهمین که بازار نزولی ما را پول دار میکنه، نه بازار سعودی، بازاری که بالا رفته، بازاری که همگی از او فایده گرفته. اگر ما تو بتونیم که امروز خرید بکنیم و منتظر باشیم یا فردا خرید بکنیم منتظر باشیم، میتونیم گین 60-70% را در چند ماه پیش روی ببینیم، یا اگر 60-70% نه 40 یا 50% را حتما ما خود دیدیم. بازار رو ببینید با اون شکلی که بالا میرفت و اون شکل پایین هم میومد. اینجا اگر ببینید قیمت بالا رفت چند درصد رشد کرد؟ 100% رشد کرد، از 100% پس دوباره 31% پایین اومد. از اینجا تا به اینجا چند درصد رشد کرد؟ 70%. از 70% باز دوباره مارکت آمد 30-40% باز دوباره واکنش نشان داده است. یعنی که در بازار روند سعودی میتونیم ما روند نزولی هم داشته باشیم. حالا من نمیگم که از اینجا 100% بالا میره، احتمال داره که بالا میره، شاید هم که پودر شه، شاید هم که صفر شه، اصلا من نمیفهمم که دیگه کجا خواهد رفت. ولی من شخصا خودم از این قسمت شروع میکنم سرمایه گذاری. قیمتایی که ما برای خود اینجا رسم کردیم، اولا که اینجا گپ معاملاتی بود که یک بار پر شد و بار دیگه هم بازار به مو سمت آماده راسته. یک گپ معاملاتی ما 89,000 و 90,000 داشتیم که اینم پر شد و بازار به شکل فجیعانه افت داشت. اینجا ما چه انتظار از بازار داریم؟ این که بازار بیاید و در این قسمت یک رنج برای خود جور بکنه و اگر رنج به پایین شکستانده شه ما میتونیم قیمتای پایینتر مثل 50,000 و 60,000 هم بریم از یک بیت کوین بریم ببینیم، از بازار خود مارکت کپ بیت کوین بریم پایینتر ببینیم و قیمت پایینتر بریم 50,000 و 60,000 70,000 ببینیم بدون کدام هیچ مشکلی، 75,000 بریم ببینیم تا چند روز پیش. ولی از این امکان داره پس دوباره بازار بالا بره. اولین جایی که بازار بالا بره و ما منتظر واکنشش خواهد بودیم که این قیمتایی است که اینجا بازار یک بار دیگه 1,10,000 1,09,000 این مناطق می باشه که اینجا بازار بر ما تثبیت میکنه که آقا من میخوایم از اینجا برم بالاتر، اقتصاد آمریکا یا که خوب است، اینترست ریت پایین میاد، جنگا خلال شده راسته و این منطقه است که اوکی بازار یک پول بک شاید بزنم پس دوباره بالا طرف 1,50,000 بره. یا این که از اینجا هیچ اصلا خبر خاصی وجود نداره، حتی شایعات هم هست که خبرهای بدی بیه. از اینجا دیگه ما اسطایی که اینجا خریدیم 75,000 78,000 90,000 80,000 اینجا دیگه ما قیمت 1,10,000 سیو سود میکنم و سودای خودم میکشم. حالا اگر قیمت 75,000 شما بیت کوین بخرین تا این قیمت 48 49 50% شما میتونین که فایده بگیرین. اگر قیمت فعلی بخرین تا اون 36 37% میرین فایده میگیرین. البته از بیت کوین هست. لطفا برای من بازم گفتم برای من بنویسین که شما مو کسایی از جمله کسایی نبودین که میگفتین اگر
اگر بیت کوین پایینتر از 1 لک دلار آمریکایی بیایم من میخرم، پایین 90000 بیایم من میخرم، پایین 80000 بیایم من میخرم. پس حالا زمان است که تو با این کار عمل باید بکنی. هر قدر بازار زیادتر میریزه زیادتر باید خرید بکنیم. اینو باید یاد داشته باشین. بازار هر قدر نزولی تر میشه برای ما فرصت خرید زیادتر شده میره. اگر در این حالت که توی که مثلا بیت کوین اینجا خریدی و میخوای که بفروشی اینجا و با امید از اینکه قیمت دیگه پایین میاد، مثلا قیمت 20000 و 16000 و 40000 یا میبینن در چند ماه پیش روی، فکر میکنم یک کمک اشتباه میکنین، چون اینجا جای نیست که تو باید بفروشی. ببینید قشنگ بیان سالهای گذشته اینجا سال 2021 قیمت آمد از 65000 افتاد در 16000. اگر تو اینجا خریده بودی در بینا مثلا 52000 قیمت 16000 سودا کرده بودی، توی گین نمیگرفتی. حالا فرض کن این پیک در این قیمت 50000 52000 اینجا خریده بودی و از این تا قیمتی که بازار رشد کرد 143% دیگه رشد کرد در ظرف یک سال، 2 سال، 3 سال دیگه پیش روی. یعنی به این مناسبت اگر تو اینجا خریدی و هولد میکنی و نیاز به پولش نداری، میتونی که نگاهش بکنی تا 2 سال 3 سال آینده بازار باز دوباره بالا میره و قیمت های 1 لک دلار یا اصلا خواب خیال میشه، دیگه بازار به 1 لک نمیرسه. 80000 به نظر من یکی از مناطق خیلی کلیدی برای بازار است. اگر این منطقه دست بتیم، باور کنین بازار خیلی خرابتر از چیزی میشه که شما فکر میکنید. قیمت های 70000 میبینیم و از اون پایینتر قیمت های 40 50000 دلار میبینیم که بازار بعد رقم نزولی خواهد شد. از این خاطر قیمت 80000 قیمت 78 79 76 75000 اگر مناطق کلیدی است. اگر از دست بره بازار وضعش خراب میشه. اگر هم که پس دوباره خریدارا بخرن و پولای زیاد داخل مارکت به خبرها بد نباشه، میتونه که خیلی هم زیاد بازار بالا بره. و ما این رقم نزولی ما اصلا نداشتیم به این شکل، مثلا هفته‌وار هر هفته رو به نزولی و ایران مطمئن باشین. ببینید بازار وقت بالا میره یک پایینی می داشته باشه، یعنی پول بک میزنه، قیمت بالا میره باز دوباره یک نفس میگیره. اینجا به این معنی نیست این نفس گرفتن ها با معنی ازی باشه که بازار پولدار شده، نمیشه. و چند وقت بعد باز میبینید خودتون که مشکل از کجاست و چرا شما پولدار نمیشین، به خاطر که در وقت موقع خوب نمیخینشه. اینجا هم از تحلیل دیروز ما است، تحلیلی که حتی ما در اتریوم داشتیم که قیمت های مثلا 2700 2600 800 دلار مناطق خوب برای اتریوم است. هر زمانی که بیت کوین پول بک بزنه، اتریوم هم شروع میکنه پول بک زدن. بیت کوین 5% رشد بکنه، اتریوم 10% رشد میکنه. و اگر بیت کوین 10% نزولی شه، اتریوم 15% 20% نزولی میشه، تقریبا دو چند نزولی میشه. حالا با کدام قیمت ها برای ما بسنده است که ما اتریوم رو بخریم؟ ببین عزیزای دلم، قیمت های مختلف وجود داره برای اتریوم که ما بتونیم بخریم. حتی قیمت های 1700 دلار آمریکایی مناطق خوب برای اتریوم است که بخریمش. حالا من براتون اینجا میکشم، نه به این خاطر که مثلا این مناطق هست که بازار 100% پایین میاد، ولی احتمال میتیم از اون خاطر قسمت پول میتونیم ما اینجا بخریم که اینجا گپ معاملاتی بسته شده رایسته و بسته هم شده. اینجا یک قسمت از پول میتونیم که ما بریم بخریم و اگر بازار زیادتر افت کرد 1700 1800 مناطق هست که ما زیادتر میخریم و مناطق 2200 2300، یعنی 3-4 بار میریم اتریوم میخریم و به این شکل سرمایه گذاری میکنیم. نمیتونی که کل پول تا یک منطقه بری وارد بکنی. حالا از اینجا اگر ببینیم روندش، ببینید روندش نزولی است، سعودی است، نزولی است، سعودی. الان سعودیش هم که میره ایتیج زده، اینجا قیمت بلندتر خود دیده. البته بازار سیمینه، بازار بایننس یا ایتیج خود زده و به این شکل که بازار پایین میاد یک نفس باید بگیره، یک پول بک رو به بالا بزنه. هر پول بک که فعلا رو به بالا تا اینجا بزنه 30-40% فایده میمونه. نه که 1000 دلار بخری 300 دلار میتونی فایده بکنی اگه 30% قیمت ازی بالا بره. و این قسم است. و بسیارم از ما سوال میکنن که کدام صرافی رو بریم که برای ما بونس بده، بونسی که موضوع بتونیم استفاده بکنیم بر تریدای خود. اول لینک در دیسکریپشن براتون ماندیم، اگه برین ثبت نام بکنین برای شما اول فیس کمتر میگه، دوم این آپشن ها برای شما باز میشه که وقتی شما وارد میشین اولین کاری که میکنین لینک میکنین، نمبر تلفنتون و جیمیلتون یا ایمیلتون لینک میکنین. 400 دلار برای شما با لورج 20 میده، یعنی که با 400 دلار شما میتونین که برین ترید بکنین با پول رایگان داخل فیوچرز. اگر فایده گرفتین میتونین ایرا ویدرا بکنین، اگر نقص هم ضرر کردین از خود صرافی میباشه، اصلا شما چیز را دست نمیتین. شما 15 دلار دیگه میگیرین اگر شما برین و لوگین بکنین و سوشال میدیا از اینا را برین فالو داشته باشین. وکس داخل تلگرام و داخل توییتر و اینا هست. و دیگه چیزی است که شما 100 دلار دپوزیت بکنین، یک دوستتون برای شما روان میکنن. شما دیگه صرافی 100 دلار دارین اینجا روان بکنین، برای یک روز تقریبا نگاهش بکنین و یک ولیم 1000 دلاری را داشته باشین، یعنی که با مو یک لورج 10 یا لورج 11 یک پوزیشن بازو بسته بکنین، تمام برای شما ولیم 1000 پوره میشه و برای شما 3000 دلار آمریکایی برای شما فیوچرز میده. یعنی که با 3000 دلار آمریکایی میتونید تو 100 دفعه ترید باز بکنی، 100 دلاری باز بکنین، 200 دلاری باز بکنی یا 3000 دلار یک باره باز بکنی با لورج 100 بگیری. اگر بازار 100% بالا
رفت برای تو $3000 آمریکایی میده. اگر این که نقص کردی پیسه صرافی است، از توی چیز نمیره. و اگر شما همون $100 را بندازین و 3 روز هولدش بکنین داخل صرافی نگاه بکنین، برای شما $100 دیگه میده که 20 لورج گرفته میتونین و اینا میتونین که برین در فیوچرز این رشته است که فیوچرز برین ترید بکنین، پوزیشن بگیرین و پروفیت اگر فایده بکنین میتونین که ویدرا بکنین. دپوزیت اگر بکنی $500 آمریکایی را فقط کارش نگیری برای شما $400 میده. اگر دپوزیت بکنی 1500 میده. اگر دپوزیت بکنی $3000 و 3 روز نگاهش بکنی برای تو میده $2000 آمریکایی به شکل رایگان. یعنی که پول خود وارد میکنی، منتظر میباشی پولای زیر میگیری، ترید میکنی و با پول از این میتونی یک پول برای خود بسازی و بعدش از او پولی که مثلا برای خود ساختی میتونی رو پس ویدرا بکنی، دیگه صرافی روان بکنی، دمو صرافی ترید بکنی، بکشی مصرف خود بکنی، خرج زندگی خود بکنی، هر کاری که خواسته باشی. و این فقط رایگان از شما ریسک ندارین که داخل از این برین کار بکنین. ولی من به خاطر میگم برای شما که شما بتونید از این درست استفاده بکنین و یک پول اولیه برای خود بسازین. یعنی $2300 آمریکایی که بونس است شما با او ترید میکنین و اگر فایده گرفتین نمیتونین که رو ویدرا بکنین. به نظر من که خیلی عالی است. این کارا هر کس نمیکنه و به یک مدت کوتاهی برای ما و شما هست. پس از این لطفاً درست استفاده بکنیم. ببینید ترس و طمع فعلا 14 است، از دیروز که بلندتر است. اگر ترس و طمع داخل کوین مارکت کپ ببینیم 11 است. یعنی مردم سرمایه گذارا هر کسایی که مثلا تریدرهای خرد و بزرگ و کوچکی هستن تمام از یاد فروخته رایستن، به ضرر، به فایده، پنیک شدن، ترس دارن، تمام سودا کردن. ببینید بازار هر وقتی که ما سرخ دیدیم قیمت یک پول بک زده، باز سرخ دیدیم و از اینجا قطعا پس دوباره بازار بالا رفته، نبوده بازار که پس پایین اومده باشه. اینجا قیمت بیت کوین بود 79000، قیمت یک بیت کوین یک 16000 یک 20000 یک 23000، اینجا یک 24000 قیمت بیت کوین شده بوده. بازار طمع داشته و سبز بوده، قیمت پس دوباره آمده به طرف سرخ و نارنجی که یعنی اینکه بازار پس دوباره مردم ترسیدن و اینجا فعلا باز دوباره مردم ترسیدن. و با یاد داشته باشین در روزهای پیشروی، در هفته‌های پیشروی ما بازار سعودی سبز خاد دیدیم و کسایی که نخریده باشن 100% که پشیمان میشن. 100%. حتما این ویدیو رو لایک بکنید و دوستانتون کسایی که ترید میکنه حتما روان بکنین کنام با خبر باشه چیزایی که شما فعلا با خبر هستین. آلت کوین ها به نظر من فعلا وقتش نیست که شما بالای سرمایه گذاری بکنین. لطفاً فعلا سیف بازی بکنین، یعنی به این مناسبت که پولایتون ریسکش خیلی بلند نبرین. ریسک میان مدت یعنی کوتاه میدیم بگذارینش، یا تخت است یا تابوت یا این طرفش یا اون طرفش و یک قسمی پولای خود دست میتین، ایگه پورا پیش خود نزنین و همیشه وقت داخل بیت کوین، ایتریوم و ارزایی که مارکت کپ بلند داره فعلا سرمایه گذاری بکنین. این توپا یا این تکتا برای شما خیلی خوبتر است نسبت به آلت کوینایی که خیلی زیاد ارزش سرمایه گذاری نداره. حالا اگر تو از این پول پیدا بکنین، فایده از این سرمایه گذاری بکنین بالای آلت کوین ها اوکی است. مثلا صرافی که برای شما گفتم $3000 میگیری، پوزیشن وا میگیری، 3000 فایده میکنی، میری $3000 یک دونه نمیفهم یک کوین یا یک توکن یا هر چیز دیگه که مثلا اونقدر مارکت کپ بلند نداره را میخری، منتظر میباشی مثلا یک میم کوین یا آلت کوینی که خیلی ارزشش پایین است، فعلا میری $3000 میخری، بازار پم شوه، ایتریوم 30-40% بالا بره، 3000 تومان تبدیل به $10000 آمریکایی میشه. این قسم میتونی که یک پول مفت بندازی و اگر هم صفر شد که از تو چیز صفر نمیشون، پیسه اصلیت نیست، ولی پیسه اصلی تا بالای بیت کوین، بالای ایتریوم بندازی. البته اگه از من بشنوین یا سولانا یا اوکی است، ولی این دو تا بهترین است. دو تا همیشه وقت بوده. بازم دل خودتون هر کاری که میکنین لطفا در کامنت برام من بنویسین که چی چیزهای دیگه میخواین و در مورد چی چیزا صحبت بکنیم. آیا در مورد صرافی که برای شما گفتم یک زیادتر ویدیو بسازیم که شما چگونه ترید بکنین، چگونه استفاده بکنین و چه قسم پیسای رایگان دیگه هم از صرافی بگیرین. و ما با تیمش صحبت کردیم که پولای بیشتری برای ما اوانا بده تا اینکه ما بتونیم یا با کسایی که ویدیوهای ما رو میبینن استفاده میکنن برای تمام از اینا پولای رایگان زیادتر باشه که از او بتونن استفاده کنن و ترید بکنن. شب و روز خوب و خوش داشته باشن. الله نگهدار همه شما.